اگر از دوستایت کم محبتی دیدی به سبب گناه هست، اگر تو رو کس دوست نمی داشت خوش کس نمی آمد، بفهم یک گناه مرتکب شدی که نباید مرتکب بشی. بدون که در موقعیت قرار گرفتی که نباید در موقعیت قرار می گرفتی، بدون در جایی رفتی که الله برات گفته بود که نرو، یا در جایی نبودی در حالی که الله میخواست بهت درود می بودی. هر زمانی که نسبت به دوستای خود یا دوستای ما نسبت به ما کم محبت میشه، کم مهر میشه، از ما دور میره، از ما فرار میکنن، بفهمید که ما از الله متعال فرار کردیم. یک از بزرگا میگه، نامش فراموش میشه، میگه گاهی اوقات که من در خانه میرم که اگر اهالی یا اعضای خانواده، کسایی که در خانواده هستن یا حیوانات خانواده خانه که هستن، حیواناتی وجود داره، اگر از من سرکشی میکنن، از من نافرمانی میکنن، من میفهمم که من از الله خود نافرمانی کردم. واقعیت من کسی نیست. امی روز یک کسی برای من زنگ زده گفت آریس دعا کن که خداوند فرزند مرا مطیع ما بگردانه. گفتم تو مطیع پروردگار شو، فرزندت خودش مطیع خود میشه. کسی که تسلیم پروردگار باشه همه چیزا تسلیم او میشه، و کسی که از الله به الله تسلیم نشه باز یک طفل کوچک هم تسلیم از او نمیشه، باز خود به خود دبین مردم متنفر میشه، خود به خود منفور مردم میگرده. کس دوستت نمیداشته باشه، با هر نوع چاپلوسی که باشه، با هر نوع چرب زبانی باشه، با هر نوع تملق باشه، با هر نوع مصرف باشه، باز در دلت از جای نمیگیره. اما یکی هست که هیچ خوبی با تو نکرده، در دلت جای داره، جزئی از وجودت میشه، فرق داره. یک انسان متقی هست، یک انسان غیر متقی، یک انسانی که خود را پاک کرده، درون خود را پاک سازی کرده، و یک انسانی هست که درونش مملو از کثافات هست. لقمان حکیم را اگر شما در دعوتش مطالعه بکنید، آیات قرآن کریم را در سوره لقمان حتما خواندید، قبل از اینکه دعوت را به پسرش یاد بده، به دعوت امرش بکنه، به امر بالمعروف و نهی عن المنکر، میره امر بکنه، چی میگه؟ یا بنی اقم الصلاة و امر بالمعروف و نهی عن المنکر. یا بنی، ای پسر کده، اقم الصلاة، اول نماز، بعدش و امر بالمعروف و نهی عن المنکر. بکس بالای شما روشن تاکید میکنم، بیشتر که روی تهجد تمرکز، بخاطر اینکه ما پیش از تهجد یا بعد از تهجد در مسیر دعوت میریم، در مسیر میریم که مرد برای مردم بگم از خدا بترسید. تو باید قبل از اون از خدا ترسیده باشی، پیش از اون باید تو یک کار رو انجام داده باشی، بعد از برای مردم جو با جرأت میتونه گفته. در این صورت باز نمیشه، خودتون نمیتونه که سر خود اعتماد داشته باشه. من خود من خودم این کار رو نکرده. حالا که کسی نماز جماعت صبح رو نخونه، تو بیم در نوبت حدیثم که درس میده، فضیلت جماعت بیان میشه، چی قسم رو بیان میکنه؟ که جماعت را، این نماز را با جماعت خواندن 27 درجه در یک روایت، در یک روایت 25 درجه. قلبت برات میگه خود کجا بودی نماز صبح؟ واقعیت هم یک قسم است. پس لقمان حکیم به پسر خود قبل از دعوت میگه اقیم الصلاة و امر بالمعروف و نهی عن المنکر و اصبر علی ما اصابک. ابن قیم رحمه الله میگه از آثار گناه چند چیز هست. سنگ دلی، هرچی کوشش کنه گریت نمیاد، در دعا هرچی رحمت بکشی سنگ دل شده انسان، هرچی که خود را به گریه هم میزنی نمیشه، مجبور است که یک دفعه دهن خود را باز کنی، خواب کس را میگیره، دهن را باز کنی، باز عشق جارش، باز خوشحال میشه، روی عشق روش نیست، باز حالت این مد که دهن تک دهن باز شده. انسان سنگ دل میشه و همچنان انسان بیرحم میشه، باز دلش مرحمت و مهربان نسبت به کس نمیده، شد سنگ دل، سخت، حبوس، و همچنان فراموشی دانش از آثار گناه هست. کس علم را فراموش میکنه؟ دحاق رحمه الله میگه، میگه هیچ حافظ قرآن کریم، قرآن کریمش را فراموش نمیکنه مگر از اثر گناه هست. دحاق میگه هیچ حافظ قرآن، قرآن کریم را فراموش نمیکنه مگر از اثر گناه هست، از اثر معصیت و نافرمانی پروردگار است، پشت کردن به خدا هست. پس این ضرورت است به ما و شما، بالاخص به ما و شما، قبل از اینکه مردم را میگیم پاک شین، خودم باید پاک باشیم. امروز که تأثیر نداره، سخنان تأثیر نداره، و ما نمیتونیم یک انسان و دو انسان را کنترل بکنیم، یک انسان را مسیر هدایت را نشان بدیم و راهنماییش بکنیم، چون خودمون مسیر هدایت را درست تعقیب نکردیم، خودمون مسیر را درست نرفتیم. حالا که تو خودت مترمانی یاد نداشته باشی، نمیتونی یک سمترمانی یاد بدی. هر چی که گویی باز یک موقعش بند میمونه بالاخره. تو باید خوب دقیق غالب باشی بالای از بعد از اون که سوار شدی در جای کلینر نشستی برای بگی مترم به یک قسم. حالا که تو درست مترمانی نکردی چی قسم کلینری میکنی که برای زو یاد بدی که برای کسی یه ریز هستی فلان هستی فلان هست. نمیشه. تو باید مسیر رفته باشی، مسیر هم صعبی هاش سپری کرده باشی، سختی هاش ره و هم آسانه هایش ره. باز میگه در این موقعیت به این گیر برو، در این موقعیت به این گیر. ولی که نرفته باشه باز نمیشه، جای شاید در جایی که ذرت به گیر دو باش دور برو چار برو نمیشه، موتر گم میشه. این مسیر رو باید خود ما رفته باشه.
و همچون ذرت به تسکیه هست که ما از آشفتگی روح و ناراحتی و گرفتاری خلاص شد. امروز هر کس از یک غم میگن، هر کس همون خواسترین خواس ها، خواسترین خواس ها هم از غم میگن، پریشان میشه، طبیعتش بند میشه، یا پریشان خمگین میشه، محبوس میشه، اصلا دفتری چی کن؟ مرا تحویل نگری؟ یعنی چی؟ در خانه که میرون کسی به من سلام نمیاندازه، این هم جای پریشانی است که به تو کسی سلام نمیاندازه؟ صبح یک رفیق من از پهلوی میگذشت به من سلام نمیاندازه، خیلی چی کن؟ گرفتاری و زاری خود را زیر بغل گرفته چی کرده؟ این روز برای من کسی زنگ نزده. خیلی جالب است، هیچ ما را دوست نداری، تو خود ما را هیچ دوست نداری. پس ما یکقدر ضعیف باشیم که در مقابل اقدر مشکلات اندک و مشکلاتی که ما یکقدر زود متزلزل شو بفهم که ضعیف هستن. ما که توانایی گپ یک زشت یک رفیق خود نداشته باشیم، یک دوست خود نداشته باشیم، از خانواده، از خانم، از همسر، از رفیق، از برادر، از خواهر، از استاد که نداشته باشیم، حتما خیلی ضعیف شده دیگه. بالاخره خود را قوی بسازیم. ما ضرورت از این هست که تسکیه کنیم خود را تو از آشفتگی ها و از مشکلات درونی و بیرونی نجات بیاریم، چون که انسان های قوی متزلزل نمیشن، انسان های قوی باشن عقب مونده نمیشن، عقب گرد نمیکنن. عوف بن مالک میگه یک شخص پیش پیامبر گرامی اسلام صلی الله علیه و سلم آمد، گفت پسرم اسیر شده، پسرم به دست دشمن افتاده و مادرش خیلی بی‌توجهی میکنه. برن هر دوی تن ذکر لا حول ولا قوه الا بالله بخونه تا از گرفتاری و از مشکلات نجات بیاد. لا حول ولا قوه الا بالله این ذکر زیاد بخونه. گفت ما ادامه دیم چند شب بعد آزاد شد. و من یتق الله یجعل له مخرجا، کسی که مسیر تقوا را انتخاب میکنه الله متعال راه خروج برش باز میکنه. و من یتق الله یجعل له من امره یسرا، کسی که مسیر تقوا را انتخاب میکنه الله متعال همه کارهایش آسان میکنه. و من یتق الله یکفر عنه سیئاته و یعظم له اجرا، گناهایش بخشیده میشه توسط تقوا. و اعلموا ان الله مع المتقین، بدون که الله متعال همراه متقی ها هست. ان الله مع الذين اتقوا، لذلك معيه پروردگار همراه انسان های متقی است. ثم ننجي الذين اتقوا، ما نجات دادیم انسان های که مسیر تقوا را انتخاب کردند. و اتقوا الله و يعلمكم الله، تقوا را انتخاب بکنید تا الله متعال شما را علم نصیب بکند. کل قد تقوا منوط مربوط است، نمیشه بی تقوا به تقوی به خدا برسید. بس کسانی که ما مسیر تقوا را انتخاب میکنیم ولی مشکلات ما کم نمیشه، این تو راست است که به این معنی است که ما تقوا را انتخاب کردیم مشکل اصلا در زندگی ما نباشه. این دقیق باشه، تقوا به این معنی نه که مشکلات تا مکمل حض میکنه، تو را در مقابل مشکلات قوی میگردانه. ابراهیم در داخل آتش قوی هست، به کسی نیاز نداره، ما کسی سخن کسی را تحمل کرده نمیتونه. فرق داره، او آتش برش گلستان هست، برش عادی هست، هیچ فرق نمیکنه. دیگر سخن، چون او در مقابل مشکلات او را الله قوی ساخته، چون سخت و بسته به خدا بوده. و اذ ابتلا ابراهیم ربه بکلمات فاتمهن قال انی جاعلک للناس اماما، یه وقت تو امام میشی. از زمان این گرفتاری کم شاید نشه و شاید این گرفتاری در خیر تو باشه، چون تا زمانی که ما را درد نرسه ما به خدا رجوع نمیکنیم، تا زمانی که به ما پریشانیش نرسه ما و شما سجده های ما طولانی نمیشه، خدا میخواهد بیشتر به خودش نزدیک شویم. عبای بن کعب امروز نزد رسول گرامی اسلام صلی الله علیه و سلم آمد، گفت یا رسول الله من خیلی فراوان و خیلی زیاد به تو درود میفرستم، چقدر ثوابش به تو ببخشم؟ هر اندازه که خودت میخواهی درود بفرستم، هر اندازه که خودت میخواهی رسول الله شد. گفت یک چهارمش کفایت میکنه؟ گفت خوب است ولی اگر اضافه کنی بهتر. گفت نصفش را ثوابش را تو ببخشم کفایت میکنه؟ گفت خوب است اگر بهتر کنی، اضافه شو خوب است. گفت اگر تمامش را ثوابش را تو ببخشم درست است؟ خوب است. گفت اذن تو فی همبک و تو غفر ذنبک، آل دیگر امی کار را که تو انجام میدی غمهایت را کفایت میکنه و گناهایت بخشیده میشه. درود فرستادن زیاد تو را از مشکلات نجات میده. شما در داستان یونس علیه السلام خوانده این که
مفهوم آیه قسمت اگر خود آیه باید تو نمیدونی مریشانه خواه آیه باید مارد فلولا انه کان من المسبحین للبث فی بطنه الى یوم یبعث. اگر یونس علیه السلام از جمله مسبحین و کسایی که تسبیح پروردگار را میگن نمی بود، برای الله میتونه که یک مدت طولانی را داخل شکم ماهی و نهنگ نگه میگه و را ذکر پروردگار و لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین نجات میده. خود را کم میگه خدای ما کم هست و ما گناهکار هستم، تو بزرگ هستی، تو پاک هستی، ما از جمله کسایی هستم که بالای خود ستم کرده. پس راه فرار از مشکلات همی هست که ما کمی خود را تسبیح کنیم، کمی خود را پاک کنیم. شما در بین خود ببینید هر کی بیشتر تسبیح است او بیشتر مقاوم تر است، و هر کی کمتر تسبیح است او بیشتر متزلزل است. و ضرورت تسبیح برای کسب روزی انسان تمام شده با تسبیح ضرورت داره، نیاز داره. میتونه شه به خاطر روزی باز تسبیح روی تسبیح بگیرم، درست است، ولی این نیاز هست که گاهی وقت به خاطر فرار از مشکلات، از مشکلات اقتصادی، مشکلات خانوادگی، مسیر تسبیح را تعقیب کنیم. شما مشکلات را نخواهید دیدین و مشکلاتتون کاهش خواهد یافت، یا در مقابل مشکلات مقاوم خواهد شدین. برای بیرون رفتن از بحران اقتصادی و رسیدن به خودکفایی اقتصادی نیاز است که ما تسبیح شویم. یک روزی پیامبر گرامی اسلام صلی الله علیه و سلم در نیم روز وارد مسجد میشه، ابو امامه را میبینه که در یک جای نشستگی است، یک چادر را بالای خود انداخته. میگه ابی امامه چی میکن در غیر وقت نماز مسجد آمده؟ گفت یا رسول الله قرضها و بدهکاری مرا به اینجا کشانده، خیلی قرضدار است، مشکلات مرا به غیر وقت نماز مرا به مسجد کشانده. گفت دعا را بخون که اللهم اني اعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، واعوذ بك من الجبن والبخل، واعوذ بك من الفقر والكفر، ومقسمتها من غلبة الدين وقهر الرجال. ای دعا را بخون، برزو میگره خون، قرضات تموم شد. اما تو تسکیه، اما تو پاکی، اما تو باور انسان رو به یه جای میرسونه. پس هیچگاه این فرمول بیادتون باشه، هیچگاه موفق نمیشه اگر شما تمام اسباب شما مجهز باشه که تقوا نباشه، هیچگاه موفق نمیشه. موفق خواهد شدن اگرچه اسباب نداشته باشن، به شرطی که امرتون تقوا باشه، خدا ترسی باشه. این به این معنا نیست که ما از اسباب استفاده نکنیم، این به این معنا نیست. اما اسباب کم، اسباب و وسایل کم برای شما خیلی کار بزرگ رو انجام خواهد داد، ولی گاهی اوقات میشه که تمام دارایی‌هات برات هیچ نمیشه، هیچ مفید واقع نمیشه. پس ضرورت است که ما تزکیه شویم، ضرورت است که ما پاک شویم. انسان‌های ذکی و تزکیه شده و پاک میتونه موفق. این فضل پروردگار است که کسر پاک کرده، و لولا فضل الله علیکم و رحمته ما زکا منکم من احد ابدا. وقتی که تزکیه شدیم واسط میشه که بس دیگرها را تمامشون را گناهکار فکر کنیم. فلا تزکو انفسکم و اعلمو بمن اتقوا، خود را تزکیه نکنن و خود را پاک نشمارن دیگه مردم را گناهکار. الله مطال میفهمه کی متقی است. الله مطال شما را تزکیه بگردونه. بازم براتون میگم بزرگترین عامل موفقیت تزکیه، بزرگترین عامل شکست بی‌توجهی در مقابل تزکیه. بس خلاص، درس امروز ما شد. حالا دیگه مسیر خیر و شر، مسیر موفقیت و ناکامی، مسیر سرفرازی و سرنگونی رو خودتون انتخاب کدام مسیر؟ این مسیر یک دفعه تجربه کنیم خوب است. اگر حق گفته باشم جمعی الله رسول الله صلی الله علیه و سلم، حق گفته باشم سهل شیطان بوده، اشتباه لفظی، خطای گفتاری و علمی را به بزرگواریتون عفو بکنید. اگر در لایف کدام مشکل ایجاد بوده خود نمیفهمیم، اگر بوده باشه ما را به بزرگواریتون عفو بکنید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.